سلام علیک خسته نبود صحبت بخیر به حقامی دیون رفت نه؟ رمزی احواز احواز؟ شغل هم میکنیم بره بفرما خوبی؟ بولی کشی بفرما دایی بیون بفهم این تا الان مشتری هم داشتی؟ خدا خلاص میکنید با رد نریم نمون خلاص رو دیو همون شبایه داریم اینو نشمون ها بگم گم داده گم مردم بریزی کنه آشنایی باشه هدر تومن گاز گوشتن زیران میهوه میزونه نبخن صاحب باید بفرما بیا دیگه بخواد نازکه بله نه از یه ضربی بخیره این بونگاه بعضی بار همه چیوری میده خوشی زنگ بزنه پیام به در خدمت
مردم زیاد نگیره مثلا پرواز اینجا بزنی حالا آفیستان ایگره این ساله مثلا ساعت باید حالا دیگه بکنم میکنی بیشتر این دفعه این سابا رو خلوت کنم حتی از خود کمتر بده یا یعنی هدیه انسان بودن خدا من انسان آدم آبون من شروعی اضافه صدو انشالله که خداحافظ مشتری داری جونو بذار بیا از این نتن بذار بیا بار ارزو بذار بیای بی دست به دست خیلی دامو
بگه خداحافظ. چرا سماس کنی یا بوده بده بگه خداحافظ. یا علی خداحافظ. با یا خداحافظی خوشحال می‌کنه. بی؟ یعنی خداحافظ. چطوره؟ آه نوری بخیر بیا. من باز بوده بده نوشتی سنگ چند تا بی؟ You bought it for the jewelry. What I want to ايش هي؟ ثلاث شنون كنسي. هذا كان خلفه. فلاني. كاينه درست کنی؟
دیگه ما خوب نمی‌کنیم. بیان میشه. سیگار بعدی
به خدا چون این کار این اومد بتهیم به این مادرمون بین که این نیاد با موجه رو بست کنه بازم ناکن آمین اینا الان مار نمیدارن یا؟ بله بله باغمالی که هم یا میخوام برم چطوری؟ برم یه ادرس و نام خوبه چی؟ برو پسین ادرسی بیو باش زنده یا نه؟ نه من باده باش بانویل که یا علی برو بسلامت ادرس نام خوبه چرا؟ برو برو خدا یا علی برو بسلام برو کاسه بیا تا این بستنی اونو بیه وای بستنی آورده وای بستنی آورده وای قشنگ خوبی؟ سلامتی اصلا قشنگ ندیده شوبیه شوبره موزیومه ترتیب یه خورده بار سوچی بشه اون که مسئولیت نقبولی کنیم باید پاش باز من امکان دارم هر لحظه زنگ بزنیم بار بیا باید دارم اون رو؟ گفتم بیام من رفتم 20 کار همین سومم یه 10-20 دقیقه مرانی نتمیز شدم چرا ایست کار مخونده صبح تا شورم و ایست کار گم نه زای اینی نیسته خانم اپراتوریا چی هسته قبلا نمیرفت ناسیش کاری کردم مثل چه پده مادرش پیرن اینو ارتایشون خوش نمیرن کار هونش میکن سال خود نیا پیچ نکن مخون میرم کاری کنم نه فقط با من کار کنم درستی هیچ عمری مادرت هم صبح چه خواستم برنسته کار دوباره اومد که حمزه کورونه بخاطر میومم که باید صحبت کنم چه زیاده نه یا مزاحم ما این بستانی چوری؟ هوا گرمه بستنی اولیم به خیلی خورده دست در نکنه وسیله وردیه یه موقع اینجا خوصی تو ندبی زینب بیا نمونه داخل یخچال زینب این پنیره رو بمونه داخل یخچال خرابی کنیم عزیزم بیا زینب بمونه مادر چیزی زینب ماما درش قلفه نه ماما درش بازه بمونه داخلش داخل کاسه ده بیا درمه کنه صابی بس این زحمت باید چه فشار سرد باید ایده خدا نشود چکنه که این وضعیتی کار گیر اومد مادرش هم الحمدلله داره رای افته روز به روزای بهتری بود مشتری گیرتری بوده خیلی خوب نخره 4 تا دیگر خود بروز داخل شد تا مدرم اپری بود او رو باید زینب بستنی دوست نداره نه؟ خیلی دوست دارم زینب چه شکیش سی بستنی
کردی من اضافی ها دست در نکنی. آقای سنپور ما دیروز رفتیم سر کار بفهم خواهیم داد. رفتیم خونه یکی از همکاره خانم رفتیم کار کرد نه ماره شریعت نکنه خیلی از اینه کاری کنم نه یه بار نباید پرداخت میکنم به ناراحت نکن به خوده باید تک این سیغیه من مشکل داره نه؟ سعید زیاد؟ طوری نیست یه باری نه از دیروز بالا اونو خاطر اینو بریم از او هی حساسیت می از او خوشایش میده اینو خیلیت نکن و از او شما تویشن الان بستنی کردیم یا بود توی بکنیم تا دم کنه هم بس سلام آقا خوبی؟ سلامت از در و سر و خوبی خوبی؟ ها نکلی رو میگیروسی من تیگه روستم میرم سه کار مالا تمام مالا ویدیوهایت معلومه بشین تا بستنی خیلی بریز نسید؟ نه من بس ها؟ نه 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 خیلی کاسه که میزی بیا؟ نیخرم اصلا نیخرم خوبی؟ خدا همون خشنی بی که من دست ما موالا بیا بریز و بیم اصلا حال ندارم نه آخری یه در و سر و جام زیری که هی تادم تو خونه بسه ای خبر سر کار توری چی ساعت 6:30 میرم سر کار میفروشی تا شو ساعت 10 11 حالا اون رو تعطیل بی یه خورده بار سوچ بی بچه اومد خدا رو شکر ما در یه مغازه بزرگیه من مسئول فروشش داره منشی شما یعنی کل آقای حساب سبا کتاب من رفتم باهات خیلی بزرگ خیلی حرف میزنی اول اجازه بده بعد یه کلی حساب مغازه دان دست مون بار چی آمنه چند تونه چطوریه چلوی چند اینه همه دان دست مون یه مزد رو حسابی هم دینسته بود داشته بود یه حساب کتابش همه چی دست همه فقط درست کارتانش بنام خشه ولی خود دونم چقدر خریدی و فروشی بود این همش نه قبلا خود مغازه می فروشی داشتم همش سری داره نه توکل به خدا علاج دوست داری مخ دست رم نیارم سر تنوریه نه ما یه نون هلالی بهتره جیره بیا امید بخدا ما فاطمه من نظر بیننده داخل دارم من اسمان نگفتم نخواستم مادر من هیچی اش نگفتم من خیلی جیرم دارم من هیچی نگفتم مادر یه آزمایش داره برام گفتم ته حمزه مشکل خشم زیاد خاصی نی امید به خدا دارو دامونه با دارو بخرین رسی بوی بچه داری بوی هیچ مشکلی نی ای عدد خدا اینه چه ای آن نوبی وسه مرحله آخرش اینه که بریم بچه بکاریم چه خش اذیت کنی که وو بو و نو بو چه اذیتی هر چه یه مشکلی داره یه دردی داره حالا ما این مالت و توی دام بگه خواهو دونوری 10 ساله بود درسته؟ درسته نزدیک 10 ساله هم در نزدیک 10 ساله این سال هم مالتی دام اگرچه آیونا شرط موینه که این زن یه بره هستی که خود تا قلاکلی کار کنی هستی خوش هستی هم خدا که ما چی بیننده هر کنه که ما چیش بکنه این دستوری که داندار روش داره باید عملش کنه ما هیچ انتظار یا بینندیل نداریم ما بینندیل همه چه حمایت ممکنن همه چه لاج ممکنن همه چه تماشا ممکنن هم خیلی چیه من به هیچ بیننده انتظار ندارم و هیچ بیننده هم نگم که مچ مالی ممکنه هرچه خوش دلش خواست کسی دلش خواست ترس که مچ ممکنه بکنه
من هیچ وقت و هیچ بیننده نیخوام چه کنم جان. دارم تلاش کنم ایکنو خیلی هزینه زیر بره دین هیچ نبود. خیلی هزینه بره چه تابره بو تاش حضرت تعالی پرسیدی چه هزینه است قد یکی هزینه همسایه و مادرت گفته تا بخواب کار و اینه 200 میلیون هزینه شده. مرحله خیلی مرحله برن جلو. مشخص نیست که مثلا بگه الان 200 میلیونی خوامی کار کنم، نه خورده باید هی آزمایش داری. الان یه سنجرافی داره باید 5 سال شنبه برای سنجرافی بیاره تو کلام همونی مغازه هم میرسیم بریم اصفهان و طریق واتساپ بفرستیم سی دکتر کو مشکل ای کن یا مثلا این مشکل داره نه برطرف و بیه خوب و بیه ده منشم دست خدای هم نباید همه چی به دست خدای درسته خواه پیگیرش هم بود. نه همزار سیتا اول همه الان حرف راست و مادر نیزنه. ما نیتم ما به خاطر چه یه لوله دارم خارج از رحمی داشتم تا الان سابقش داشتم نیتم خود حامله بودم. سیتا بعدش دوباره بخین دعوا شکنیم. دعوا نهاره من همین الان نه مادر بزرگ من نیخوام نه اهل چلچم نه اهل دروغم نه هیچی. هر خدا خوش خواستم سل میکنه نه امیدم نیست. نه با خدا امید و خدا انداران که نه امیدم نکنه. من همه سابقه خارج از رحمی ندارم. عملم رو بیرون سزنیانم چردن لوله راست من مسدوده. الانم باید من برم چند مرحله برم دارو برم تا هیچ هم همزه هم خم همزه هم مشکل داره نه چه اون شوهرم تصویری دستم یا ناش تصویری ناش اونه چه بیاد نه مادری هم نیست که فقط من مشکل دارم پسرت هم مشکل داره پسرت هم مشکل داره نه چه ناره باید دارو برنمون چربی در آن چند مرحله باید دارو بریم ما بریم تخمک کشی کنیم بریم سونوگرافی بریم آیا به چه تشکیلی ها بونه رو با خدایی هنش با خدایی من باید دوبار عمل رو باور خدایی باور خدا برانم باید چه پیگیر بونانه باید چه حتما کار پشتش بگیریم باید چه هر دستوری داندار و تو داره انجامش بدیم مادر اهل چی چه وسط اجم برم مادر سکم باید من استرس اصلا بهم وارد نو بویه من الان این دارویل چه هم مصرفی کنم نباید استرس هم وارد بود من به خاطر همیه خونه زنم در ایران سر کار چه ایران نبویم چه استرس هم وارد بود اگر تو رفتی بسید کاشتی و گفتن که باید چه استراحت کنی از یه نو بود اصلا من قول دیدم کار نه مادر من دوبار باید عمل کنم دوبار یه بارش باید تخمک کشی هم کنم یه بار هم باید آیو اف کنسیم 1000 بار تیگم من همین الان و تیگم دروغ هچله چم اهل دروغ هچله چم شاید ما خسته هم خومی بجو بخواست ما داخل بیوه مکتب دکتر از گفتم چی تو خود همزه تو اجل نه اجل واقعا تو من دوست داری واقعا نخی بام زندگی کنی حرف مادر تی گوست مثلا اوتو یا مهم نیست سید من باید همین الان مادر تا همه تینه بدونی ما بدونی اجل تو واقعا من نخی ما مادر بگو ها مزنم این مشکل داره خون این مشکل دارم پناه برام از خدا ما هم پناه توکلی کنم به خدا هم گفتم ای هم بچه را نو بود خدا اینه کرده نخیر آدم نباید نامیده بود اگه هم خانم بسیار نو بود من اصلا میترم شرایط نه آرام چه زنده بود اینه مثل اتیاس سرام چون چیزشی ترسی نه مسئله ترس نیست مسئله هزینه زهله تشیره بیخیره نه ببین ما الان یه 3 روز 4 روز داخلی مغازه مردم میبینم میان کاسبی که آن تیم باری خرن خیلی مردم مشکل دارن ایال بارن مثلا ایال شو زیاد الان تا ایالت کولای خب ما همین زینب به زوجو بود زینب مال پدرشه او پدر هوش داشت که زینب نامید و خدا نیستم مادرش خدا بزرگ خدا انشالله ایده ولی ببین اول خدا دوم خدا سوم خدا ولی اید نوبی ما زن نیستونم ما الان پسرتنم چه ادام سید
سیسه چه چردی چهران سی؟ بس خب هم چردی یا چهران خطی زمین گذشت ما بکن پیشده ما خواه تا ما همی دست بفکر زن چیزی کن بره. شدم از زم شردم درست شردم ما اثرش تا کمر چردم کمک چهران خود درست آقا پیش زمین چند زمین اگر راستگوی مکرتم یخیم بیا یه نامه بردا بنویس شده ای زمین گذشت دیوان تا می خوده فکر چیزی چون بره تی فاطمه خوده برم کار کنم برای یه نتیجه من نه بیاد. برادر الان الان حاضره نه یوسف بسرم خدا خام نیسته خب ما بچه بیاریم ما سلای ندارم خود هم ما زوری بچه که بیان بچه خام صبح بچه کجا خام شه؟ کجا برمه بچه اگر تو بچه دا و بچه ودی و خدا کمک چه گوش نظر چه ای بچه خوش جای درستی خوش سر بو پلش بسیاره تو بچه نبیا حالا یه جای بچه نه مادر خدای دی همین هم بچه یه بچه زیاده الان یه بچه اولتایی چه میه بچه ای؟ سعی کن بدبخت خسته گفته حالا بس ای کن حالا ما همون چو بگو مادر. بریم دوش دور الان به خدا ما تا الان 20 میلیون خرجمون بود 10 میلیونه یه الان. بیننده که این موچه ما قرض شدیمه من رفتم پرسیدم 10 میلیونه یه چی قرض شدیم یه خورده و یه خورده شرخ مکار دونو شد مادر همه چینه دونو ولی خیلی خوب سیت ناراحتم خوب. متاسفانه که اصلا تو هیچ میخواد ناراحت و ناراحتی چی ناراحتی فکر نامه خطر و رابطه نیست همه چی من دست بده الی چیه گونانو فهمیدم سهل خدای مو، اولادی داداشیم و بده یه فلان بچه برم. بده دست بگیره من من بچه تو من چه چهران سی تو چطور چه چیزی تو تایسی ها تو هیچی فردا نچهدی هم یفتید من زا این بچه احتیاط داره که بچه دیگه آخه من دیدم که در همین محله از زنشون زن حامله نبودی خودشون سالم بوده وقتها هرچی التماس خانشون چیدن زن نداشته یه خود برش دست آخر که فوت شد هم که دیگه مریض شد آخه زن دینم بگیرد که تو هم برالان نفوت شدم دارم حال فوتم جب مجبورم تو خود چه بایستی الان چی دست اجره یه عجب تمنه بینش چه خانم یه زنی بسری اولاد داشتیم الان این ارسمالی مازش تاریخی جو تو من الان ما مردم تو میخوای سرپناه چی؟ ما یه بچه داریم ما زینب هستیم نه چه نیرو زینب مال پدرش خاله نه مال پسر منه پدر زینب معتادی خرا دونه کن رفته چطور و بیره قانون خوش از زنش از زن نیست ایری خوش چه فاطمه یه چوی آبخیم هستیم چوی آبخیم مادرتم ممکن آمین نیستم ببین الان سهنی یارمه کاریوبی که آی موسوی هرچی فیل داشت خرز دخترشه زنگ موزه آی سنپور من الان در کنم خالی به فکر یه جای بود برسه کار میتونم بار خالی کنم فیل نه مجموع آی موسوی از لی ستون تا و ستون فرزه نامی نو کار خدا فرداش دماغ جو گانم یه آقای گیر اومده فقط ایگه مفروشنده بار جوری کنه فقط واسیدم بکن بفروشیم دو تا دکون واس کنیم این خدا نامیدش نه که بخاطر تکی چه و خرزشه خود یه اولاد خیخا خرزش کنی خدا بگم آدم نباید نامید اولاد خدا ایده و هر جوری بوده خواب دانگی شن بکنی درد است خدا ایده درمون شن من امپراتور لباسن رو دیروز رفتم تو کوه اینقدر دره گرفته باید برم بشونمشون روز رفتم بیستم کار بیکانم بیرون تا مسا خیلی دره گرفتن علفه
چای سرد زیاد خود هنده چای میخوایی چای هم برای حامله خوبی است حامله باید یه فکری به حال ختم بکنی هر چیزا میگی تو دنبال شگری من برم همسایه پرسیدم همسایه یه زن میگه رد و به خدا تا کاشتم و آوردم ردم و اومد اول ایول نزدیک 700 میلیون زیادتر بخوام فکر کنم بدون علافی بدون معطلی بدون غریبیش بدون پرستاریش 700 تا زیادتر پاندر اومد تو کو بیاری چون خرج کنی یه سری مراحل داره با خورده خرج کنی میگو حالا امید بخور تا ما آخر بابو 700 تا دیگرم مغازن چی بگه شروع کردیم مغازن چی شروع کردیم درصدیه بخیر هرچی بار بیشتر بفروشیم استفاده بیشتر گیرمون میاد الان هم تابستونه بازار اگر چه خوبه ولتی رعی تری 700 اماده بکنی کم کار نارم نیتری هم سه تا چیز شده بکنی من اون زن دوم چه بیای زن خره کجا نه آقا زن دوم کجاست الا فاطمه رفت اون طرف میدونی یه زنی ما شاید اینا رو چه بخواهی زن جاماله شرایطی ندارم تو خود نایمیری؟ نامی نیستم خد بالایی میترم خد بالا بالا میترم اصلا این فکر مثل راه سر فکر مکن یه زومیه اول قرمی مرد پیرا بیدی چی بیتری خرده رو بیدی تری کاش میده شروعی باری چی بیدی از دمی تری زمینش خیلی در داشت ها؟ اینا؟ هیچی نی؟ هیچی؟ بگه تو زینب بگو چه؟ رفتی تاجری؟ آره دیروز رفت خونه یه چیز خانم ابراهیم بعد مامانم یکی زنگ زد به خانم ابراهیم تو مادرم یه همش بخاطر تنه و یه باید استراحت کنه دارو خیلی باید استراحت کنه من چه وای من چه دو من تا دو خونه بسته یکی خبران کاجری کنم رو کار دارم بخاطر من چه دو همزار ما پیل احتیاج داریم الان بس نیست چه تو بگم برسه کاران داره پیل احتیاج داریم من هر طوری بوی تران تلاش میکنم چه نخواهم دوم این رای رفتم الان جایی که رفتم درا الان همون چه خطی گون امید تو نایمی نبود توکل تو با خدا بوه دیگه هم اینا ها سر اونا هم تو تلاش تا بکو هی از او بچه زحمت بچه منه بیر منه سی کلی منه چه دست یا این کار هم داندری بکنی شاد خدا نامی تو نکنی من دیگهش من دست خدای برن یه خورده ای اذیت نکنم بخاطر صبح زیرم شده فاطمه نره جای سکار استراحت کنه داروی چی خرید خیلی باید تواسی جمع و استراحت کنه خوابالوه خواباقه خامدانینه باید سر موقع مصرف کنه یه وقت دنبال خوش بوده دارو باید مشکلش خوش حل کنه باید تلاش کنه چه مشکلش حل بود باید یه سیام کاسش بود چه بطری برد الان رفته دوباز داندری چه ده میگم یه چی آمپولک دیروز دیشب چه باید زدیم ساعت 10 شو بیمونه ما دوباره 10 شو برم و آمپول بزنم شو؟ طوری نیستیم الان یه خورده استراحت کنم ما 10 شو از دوباره سر موقع ما چه زیرم
دوباره برم بزنم چه این سیزن تخمه گذاریه باید برم 3 موقع بزنم آخه زن بحثه بدبخت هرچه زنی سونه سالان قود مار اول زندگی با مامان قد نیست کنی شوی تا بخیر آخر مسی عمر. درستی سیسی خود مامان قدتره مامان دوست داره ماشالله ماشالله ازش ماشالله از مامان تو که همه چیز نادوره تو فاطمه خواهیم یه استراحت کن یه موقعی در زیاه حوصله سر رفت کلی نبوا این خواب رضای سر کن ما الان یک مشکل دارم فقط اگه کاری ما الان نبا پیلت بابا یاد من داریم. یاد چیزی من الان با فیش الان اکنون این کلی نمه تا چه بفهم کلی نمه بفهم کل معلوم چه و فروش بروی من الان پیل اتیاز دارم من روز شنبه با برم از سنجرافی برم سنجرافی من نزدیک 2 میلیون نمی بویه من پرسیدم ولی یه کاری دارن یا زار هزینه زای هم نه این کاری که هزینه زای نه نه بپوی نه بزرگ نه نسخاله موسا من نیتم قالی یادگاری زنتنه بفروشم و یه خیلی کناسی بساسی خون می کار نیکنم دست خمه نه من نیام کار کنم 100 سال خوش کار کنه زمان بچشه باله قولی نباله یا خرس کار دی خوشی چویه خواباد مادر چویه باید گوش بجم خسته مادر به تا خوده ساعت ما گفتیم تعطیل نصف روز در وقت آزار مال خمونه بیم یه استراحتی کنیم مادر بیچاره ترسو چه همشه ترسوه همشه میتری یه چوی بخیر میتری طوری که خانم بگه انجام میدی یه چه کار دارم رسی توکل خدا کن مادر فاطمه خیلی توکل به سر خدا ساله که هر کاری خطی خیلی بکنی بکنی کارتون فاطمه خیلی سر ساله ما اشون و ماده یفل مزه همه صاف ناشمون دسته تو چرا چی یه آتون هم چه دست من تانه چه حالا چه آزمایشتونه ندم با تا مطمئن نبود ببینم شو دوی ندی تو 3 تا آزمایشی بود که من- ببینی شو ده همه چی نرگم دندر میچی ورنگه ده همه چی نگو 70 سال میدونم چه برد پیش دندر سالمه یا نه سالمه یا دندری داره یا نه یا فاطمه خوش سر ساله و همه چی نام دسته سر نباید ساله. یه بحث معامل باید بناشونه نه چه نبناید باید بنا چیز آخه تو طوری برنامه تو شرط تو چنه سر ساله تو نه ساله نه فرنده تو تا ساله ای چیز اصلا میتری بی فاطمه او بخیر هسته هم حوصله هم سر رفت ساله ای والا نباید اصلا به تو از ساله بینیم و وقتن اول اون زون بیچاره جفتاره بویا به صداره بویا نو یه زرن تو باشی چطور خیلی میخوام پیز بگم خیلی زن باشی چه؟ تنبیه خطنه چیه یه نه منه ها والا کاینا چه من دستم بیاره چه تگیری دوستش دارم دوستش میخوامه دارم موستش دارم مثل چه همه شرایطی که داری خامه شرایط اگر چه سالم نیستو سالم نی سالم نی ایتن دوستش داری اجار سالم نی خواستی ترکی ها ایگام واسه چه پردلم دیا همون حرفی خام یه حرفی بزنی چی بگو یه افتاد گردن و همش داری دفله بشی بالای بایش پایین میاوری اما مثل های بیا های در سر بچشون سی تو تو چه خود فر نداری اصلا گوشکات نداری تو چه خود نیتری تو چه خود اینا همه زیزی پیرمرد داری خطر از این خیالی مزه ویکنه هم نیستم نیتی گم باشه آخمه هی ویکنه هم نیستم باشه امید آه، بخیر باشه. تلاش کنون اکنیم
چندی جون داری 20 ساله هیچ بدون چیه تن زحمت ازا و خطا بچشی آخه تا چه امید به خدا همه چی درست. تو اذیت مکن، تو حس مخر. فشار زنه بالا شرطیانا. فشار تا چه یه حس تنه. یا حس یوسف و چیزن بساشه در بازار چین دنبال شه در به در هی فروری شیده. حس توری همیتونه. مقصر یوسف خشه. همیتونه یارم میگه. یوسف هم بیر نباید تو کار با مرزه بشه دو چیز. اون زندگیش یه خلافی کنه. باید گذاشت نبود. آره چی نه. چی گذاشت؟ خیلی ساده ما تیگم مسلم مادر هیچی ما گفته ما همه تینه نیم درسه شاید بهتر وسواسه و بهتر هی نکن تو مرج یه بار شیونم یه بار من هر دفعه نیتان داری که بیای بزنم مادر ما خنونه چی گندره ما گفته چطوری همه های رفتی کارم انجام میده میومه الان داشتم رامه نگی ایتری بسه داره بود ایتری ولی خرج داره هر شرایطی بود هر اینی بود امکانات رفت بالا واسه طبیعشون کاری کردی که مادر بیشتر عصبانی و بیشتر بیا برد بزنی زینب بیاره زینب اینترنت نارو شارژ نارو شارژ نارو یک خواه برم دردگون دوباره تو رو خدا آقای سر تو رو خدا آقای سر نون سون زمینش اینطوریه عندي الباص النيبو نون سون زمینش چطوریه زمین کشاورزی همیشه کار داره دقیقه داره همیشه داره خوبی من بچه نامطمئنه بگه رفتی بید خواهد بیم ریتی گفتی میتونم بستنی بخرم خسته هم پای ساعتی بخورشم الان من اینه که نمیام شونتا دراز کناستی شما دادیم دارن داخل مغازه سیسون میارم آره فقط تو گوش نه خواهش میکنم راحت باشی
Sen de hızlı var. Sen pişkeden bırak. Zeynep. Orelerde botu. Guşamı taşa inmek o.